سلام. نمیدونم چجوری شروع کنم چون از آخرین باری که با هم صحبت کردیم حدود 3 سال میگذره. راستش باید بهت بگم دالوی خیلی تغییر کرده. نگاهش به دنیا، به زندگی، به آدما، به هموطنام، به عشق، به تو. نوشتن خیلی برام سخت شده بعد از این مدت. دالویی که عاشق نوشتن بود رو یادته؟ درداره کردم یادته؟ سالها میشه که ننوشتم. سالهاست خاطراتم و قلبم رو خالی نکردم. همه این سالها خاک شده بودن تو دلم. تا شده موقع نوشتن لکنت بگیری؟ میدونم عجیبه ولی میخوام درکش کنی که چقدر از خودم فاصله گرفتم. هیچ وقت بهت نگفتم ولی من در تلاشم که از ترکیه برم. احساس روز آینده و رو هوا بودن آرامشی برام نذاشته بود. این اواخر هر موقع که میرفتم فروشگاه، فروشنده ها برچسبای قیمت رو روز به روز افزایش میدادن. تا فکر کردی چرا هیچ چیز کم نمیشه؟ چرا فقط رو به بالاست؟ چرا دلار نمیاد پایین؟ چرا ارزش تومان هر روز کم و کمتر میشه؟ چرا سنمون میره بالا و نمیاد پایین؟ چرا آمار فساد میره بالا و نمیاد پایین؟ چرا فقط اخبار منفی افزایش پیدا میکنن و خبر مثبت زیاد نمیشن؟ چرا بیماری های این روزا بیشتر میشن و کم نمیشن؟ چرا فاصله ما اینقدر زیاد شده و کم نمیشه؟ من برای دومین بارم برای ویزا گرفتم و رفتم از ترکیه رد شدم. دوران غریبیه برام. دیگه تصمیم گرفتم دنبال یه کار جدید باشم و زندگیمو تو ترکیه بسازم. نمیتونم دیگه برای امید یه زندگی بهتر رو یا یه شهر و کشور جدید رو تو ذهنم پرورش بدم. اصلا بعد از 5 سال دوباره مهاجرت فکرشم برام سخته. اصلا بهتر که ردم کردن. الان میدونم دیگه راهی ندارم جز ادامه دادن. نه چپ، نه راست، نه عقب. یک مسیر مستقیم. ولش کن اصلا دیگه توان فکر کردم بهشم ندارم. شاید باید زندگیمو همینجا بسازم. الان 4 ماهه که میگذره. من توی شرکت تبلیغاتی به عنوان ادیتور مشغول به کار شدم. یه فضای آروم، یه سیستم ثابت و حرفه‌ای و اتاقی که پنجره داره و میتونم موقع کار بیرون رو ببینم. درسته که درختی پشت پنجره نیست و یه ساختمون بلنده ولی از محل کار قبلیم که هیچ پنجره‌ای نداشت خیلی بهتره. همکاری که بهم احترام میذارن، سر ساعت مشخص میام سر کار، سر ساعت برمیگردم خونه، سر ساعت نهار میخورم و روزایی که تعطیلم مشخصه. همه چیز زمین تا آسمون با محل کار قبلی فرق میکنه. دیگه از عروسی و فیلم برداری از عروس و داماد خبری نیست. من سالها بود که برای عروس و دامادای مختلف تو مراسمشون فیلم برداری میکردم و بعدش هم مجبور بودم که تدوینشون کنم. فکر کن تابستون هر هفته ما 3 تا 5 تا عروسی فیلم برداری میکردیم. فکر کن چقدر این طولانی مدت میتونه یه روتین تکراری و خسته کننده بشه. من حتی تو ایران یادم نمیاد آخرین باری که عروسی خانوادگی رفتم کی بود. اما این کجا و اون کجا. معرکای جدیدم تقریبا همه اون چیزایی که ایدئال من بود و برآورده میکنه. رئیسم بهم گفته تو سال جدید هم حقوقتو افزایش میدم و هم به زودی بیمه کارتو درست میکنی. ولی فعلا مشخص نیست که کی درخواست ما رو قبول میکنن. پس صبور باش. شهروند ترکیه نبودن دست و بال آدمو خیلی میبنده. بیمه کاری که یه روزه میتونن انجام بدن و من الان 4 ماه منتظرم و خیلی استرس زیادی رو دارم تحمل میکنم. چون میدونی اگه بیمه نشم به زودی باید ترکیه رو رها کنم. دیگه جایی برام موندن نیست. همه این مسائل قدم برداشتن رو به جلو برام دشوار میکنه. اینکه فردا تنها استرس باشه ولی یه بله یا نه بتونه زندگی تو از این رو به اون رو کنه واقعا عادلانه است به نظرت؟
تا حالا تو موقعیتی بودی که از همه چیز راضی باشی ولی یه چیزی اذیتت میکنه و نمیتونی در کل راحت باشی؟ انگار اصلا به اونجا تعلق نداری و یه قطعه این پازل ناقص مونده و نمیتونی پیداش کنی. خستت کردم؟ خیلی وقت بود حرف نزده بودم و واقعا به تو این حرف رو نزنم برای همه سال دیگه باید به کی بگم. موقع نوشتم مغزم اجازه نمیده مثل قدیم راحت باشم. همش احساس ناکافی بودن بهم میده. همش میگه برو یکم استراحت کن. بقیه‌شو بذار برای فردا. نمیخوای تمومش کنی؟ کی دیگه به حرفای تو گوش میده؟ تازه بعد از 3 سال غیبت انتظار داری تو یادش باشه؟ اما باید بهت بگم باید از این پل رد بشم. تمام حرفا من رو وسط این پل میخکوب کردن و اجازه قدم برداشتن نمیدن. بعد از 4 ماه کار که تازه دیگه به قوانین جدید و نظم کار جدیدم عادت کردم و با اخلاقای جدید و سیاست‌های کاری بقیه آشنا شدم و میدونم 3 ماه دیگه افزایش حقوق جدیدم رو تجربه میکنم، یادم رفته بود که خواهرم دوباره برام درخواست ویزا داده. من دیگه به بار 3 فکر نمی‌کردم. جدا از این هزینه‌هایی که کردیم، ترس رد شدن و دوباره یه ریسک بزرگی که توان شنیدن یه جواب منفی و ضرر دیگه ای رو نداشتم، به همین خاطر بود که این موضوع رو رها کرده بودم. اما غافل از این که یه روز اومدم خونه و با این خبر روبرو شدم. ویزا صادر شده برای یکی از دانشگاه کبک. آماده ای؟ حال من این لحظه تلفیقی از شادی، غم، استرس، هیجان و تپش قلبی بود که نمیدونستم چی باید بگم. یعنی چی؟ چطوری؟ یعنی باید برم؟ کارم رو چی کار کنم؟ شما چی میشین؟ تنهایی؟ اگه نتونم چی؟ اگه زمینی که فروختیم و فقط به خاطر هیچ فروخته باشیم و موفق نشم چی؟ من فشار عجیبی رومه. میفهمی؟ وقتی بهش فکر میکنم دست و پام میلرزه. واقعا بعد از 5 سال تازه زبان ترکی رو یاد گرفتم و تقریبا اکثر کارامو خودم راه میندازم. تازه کم کم دارم با محیط اینجا اوخ میشم که ویزا گرفتن من مصادف شد با جنبش زن زندگی آزادی. این روزا که میرم سر کار با اخبار روزم رو شروع میکنم. تا بعد از ظهر هم ذهنم ناخودآگاه درگیر اتفاقاتیه که داره تو ایران میفته. وقتی میرسم خونه هم تا زمانی که چشمام یاری بکنه سعی میکنم فعالیت‌هایی رو برای ادامه دادن این مسیر آزادی انجام بدم. سروده برای از شروین رو از سراسر دنیا جمع کردم و به ترتیب کنار هم قرارشون دادم. میخواستم اتحاد همه هموطنامو در یک کلیپ نشون بدم و خروجی میشه برای توی کوچه رقصیدن، برای ترسیدن به وقت بوسیدن، برای خواهرم، خواهرت، خواهرامون، برای تغییر مرزها که بوسیدن، برای شرمندگی، برای بیخونی، برای حسرت یک زندگی معمولی، برای کودک تخال گرد و آرزوهاش، برای این اقتصاد دستوری، برای این هوای آلوده، برای طبیعت و درختای فرسوده، برای پیروز و احتمال انقراضش، برای صدای بیگناه ممنوعه، برای گریه های بیوقفه، برای تصویر تکرار این لحظه، برای چهره‌ای که میخنده، برای دانش آموزا، برای آینده. Best song for social change. To sure being on
یکی از شبای تظاهرات بود که به کینگرام پیام دادم و راجع به یکی از ایده هام بهش گفتم. یکم حرف زدیم و گفت من میخوام یه اپیزود ضبط کنم با صداهای مردم. ایده ای داری که موضوعش چی باشه؟ یه ساعت بعدش پروژه هموطن رو بهش پیشنهاد دادم. اینکه آدما خالصانه یه جمله امروز به هموطنشون بگن و پروژه هموطن اینجا بود که ساخته شد. سلام هموطن. سلام هموطن. سلام هموطن. سلام هموطن. با این پروژه من روزها گریه کردم. میتونم بگم تا به امروز این احساسی ترین و باعث ترین کاریه که انجام دادم. موقع تدوین شوق، شجاعت، درد، امید، اشک، همه این احساسات رو تجربه کردم و این صداها قلب منو فشار میدادن. همه ما در کنار هم میتونیم عشق و اثری رو تولید کنیم که ممکنه یک روز جاویدان بشه. یه هفته دیگه مهلت ویزای من تموم میشه. باید تصمیم بگیرم. تصمیم برای رفتن به کشور فرانسوی زبون و دوباره همه چیزمو از نو بسازم. یا اینکه بمونم و زندگیمو همینجا ادامه بدم با همه استرس و نگرانی‌های اقامت، اما در کنار شغل و حقوق خوبی که بالاخره بعد از 5 سال بهش رسیدم. این یکی از دوره‌های سخت زندگیمه. به نظرت چی کار کنم؟ بمونم یا همه چیز رو رها کنم؟ زندگی میتونه همیشه غافلگیرت کنه. دقیقا وقتایی که انتظار نداری. غرق روزاتی، غرق هدفات، خاطراتت، دوستات، خانوادت. اما زندگی یه مسیر جدید رو به رود قرار میده که میگه وقتش همه رو رها کنی. هر اون چیزی که امروز به دست آوردی و ساختی، هر اون چیزی که امروز یاد گرفتی و تجربه کردی. من و مامانم با یه سرمایه‌ای که خندت میگه از اینا خارج شدیم و وارد ترکیه شدیم. میدونیم ما مجبور بودیم مهاجرت کنیم چون راه دیگه ای نداشتیم. شاید یه روزی داستانشو برات تعریف کنم، اما یکی فرق داره برام. باید تنها یه سفر شروع کنم. یکی از خوشبختی‌های من در طی مهاجرت به ترکیه این بود که بعد از حدود 1 سال خواهر و برادرم هم تونستن به ما بپیوندن. و تو مسیر مهاجرت خانواده کنارت باشن یکی از مهمترین اتفاقاییه که میتونه به هر کسی بیفته تا قوی ترین راه ادامه بدی. اما امروز تو تنها ترین دوراهی زندگیم قرار دارم که باید این راهو دیگه به تنهایی ادامه بدم. بعد از 5 ماه کاری امروز رفتم پیش رئیسم. بهش گفتم که من تصمیم گرفتم که استعفا بدم. ویزای دانشجوی من اومده و همونطور که میدونین هنوز هم بیمه من انجام نشده و شرایط موندن من اینجا خیلی ریسکیه. تورم عجیبی و همه داریم تجربه میکنیم، ولی این مدت کار کردن در این محیط یکی از اتفاقای خوب زندگیم بود. اما مجبورم که برای پیش رفتن این مسیر رو رها کنم. رئیسم برعکس رئیس قبلیم که بیشتر مواقع به فکر خودش بود، با تصمیمم بلافاصله موافقت کرد و خیلی خوشحال شد. قبول داری گفتن یه سری خبرها و تصمیم‌ها شاید واقعا از شنیدنشون خیلی سخت‌تر باشه، اما در هر صورت با همه استرساش گفتمش. کمتر از 5 روز دیگه باید پرواز کنم. نمیدونم ترکیه رو دوباره کی بتونم ببینم. فکر نمی‌کنم دیگه بعد از این خداحافظی خانواده‌ام به این زودی رو بتونم ببینم. امیدوارم که از پس این بار سنگین بر بیام. من هنوز هیچ چمدونی رو جمع نکردم و هنوز درگیر اتفاقاتی هم که توی ایران داره میفته. آخرین تلاشمو در قدم برداشتن در مسیر آزادی دارم میکنم، چون میدونم دیگه به این زودی یا هیچ ویدیو محتوایی برای جنبشی که رخ داده نمیتونم بسازم. نه تنها برای جنبش،
برای هیچ موضوعی دیگه نمیتونم ویدیو بسازم. نمیتونم، چون کامپیوتری که به سختی جمع کرده بودم و با خودم ببرم و با بودجه‌ای که دارم هم از پس خرجای دانشگاه بر بیام خودش کلی است. دیگه واقعا به خرجای دیگه فعلا نمیتونم فکر کنم. ولی امید دارم که مسیر آزادی نزدیکه و این شب هم به زودی صبح میشه. امروز 4 دسامبر 2022 ساعت 11:55 پرواز من از ازمیر به سمت مونترال کانادا است.